ما شیعیان افتخار میکنیم که پیرو امام حسینیم، اما امام حسین فقط متعلق به ما نیست. مذاهب اسلامی، شیعه و سنی همه زیر پرچم امام حسینند. در این راهپیمایی عظیم حتی کسانی که متدین به اسلام هم نیستند شرکت میکنند. در روزگاری که دشمنان اسلام علیه امت اسلامی دارن کار میکنن، خداوند متعال ناگهان حادثه راهپیمایی اربعین رو اینجور عظمت میدهد، اینجور جلوه میدهد، نشان میدهد که خدای متعال اراده اش بر نصرت امت اسلامی تعلق گرفته است. این آیت الهی است، آیت عظمای الهی است.